سلام به تمام شما عزیزان دل. امید که جور صحتمند و سرحال باشین. باز هم من غزال نظری در خدمت شما زاندل قرار دارم. قسمی که میبینین باز هم ما خودت تیار کردیم، آماده ساختیم، میریم یک جای مهمانی. یکی کجا مهمانی میریم بسیار دورم نیست، نزدیکم نیست، خوب برابر است. بورد بازار، یعنی بازو در کل امی مردم پاکستان میگن افغانستان خورترک یا کابل خورترک، به خاطر که تمام افغانا در بورد بازار زیاد است و اونجا امو مثل کابل واری رسم و رواج و کارایشان، دکانایشان، هم تمام چیز مثل افغانستان است. هیچ احساس نمیکنه انسان که این پاکستان باشه. من هم امروز خواستم خانه که از دوستا برم مهمانی کردم دیگه. یک کمک ناوقت هم شد به خاطر که من بسیار زیاد تنبل هستم. صبح وقت از خواب بیدار شدن میتونم، از اون خاطر دیگه می نماز صبح که میخونم خواب میبره دیگه، باسانی بودش بیدار شدن میتونم. خب دیگه بسیار با مشکل بیدار شدم و بالاخره خودت تیار کردم، آماده کردم که بریم خانه دوستم. بلکه تنها نیستم، تمام فامیل هستم رای من و من هم خواستم که برم امراه فامیل خانه دوستم دیگه. جناب صاحب ما از کوچلو بیا تو یک دفعه بیا. چطوری؟ سلام بهت دوستارم. سلام. نکو دیگه که اون طرف کلی میکاپ های تیت از خانه کلش گرد خیره خیره دختره مقبول و خوش سلیقه را که همیشه میبینیم دوستای عزیز. باز اتاقشون اینموت یک گدودی میداشته باشم. دوستای عزیز بخیر تیار آمده هستم. یک چیزی که یادم رفته دوستای عزیز، در گوشم دستم زدم گوشواره که باید بپوشم، حتمی ضروری است دیگه. تا خیر اولاق با ما باشین، ای که باز کجا میریم چی میکنیم دیگه ببینین و چینل هم دوستای عزیز سابسکرایب کنین یادتان نره، به خاطر که بازدید ماشاءالله بسیار زیاد است، 2000 و 1000 1500 و خیلی زیاد است. مگم سابسکرایبر نه، چرا ظلم نیست که شما ویدیو رو میبینین دیر میکنین، امو رو برین یک چی میگه سابسکرایب کنین، امو زنگوله که فشار بتین به گفته خانم ملاله. تا آخر اولاق با هم باشین، جای ندارید. هم دیگه استاپ میترو بسیار زیاد بیروبار از دوستای عزیز دیگه، به خاطر سردی همگی در میترو میره. از همه چیز که ده هوا گرم است نه، باز میترو که از بسیار سرد است اینجا هم دیگه پکر روشن خوب راحت کلی چیز نه. کل همگی طرف معجب غریب سعی میکنه روی تپت نکنم یارم همگی روان از بین و کاکاک چطور بیچاره عرق کرده که ایشه تپت تاو شده دیگه. از همگی نمیال از دوستای عزیز ما هم دیگه قرار استاد ببینین چبلیای ما که چبلیا پوشیدیم از مرا نبیار نشان میتینه. خب دوستای عزیز دیگه منتظر بس هستیم که بیاید و بریم انشالله. سفر داریم، سفر بسیار دراز. خب هموطنای عزیز، مهمان که جای میریم اما فامیل زنگ زده میرن که شما آمدین یا نامدین، چون نان میگه سرد شد. نان تیار کردیم از او خاطر دیگه. ما هم تنبلا یک جای شدیم غیر از مادر میفهمیم واقعا اگر گان دفعه قارم میکنه حق داره، به خاطر که می بخیزین یک جای میرین وقتتر برین، اگر نمیرین خب بشینین در خانه دار. باز دیگه دل ما میشه که مهمانی بریم، دل ما میشه که خو کنیم. حالا دیگه خوام بسیار زیاد شیرین است، مهمانی هم که بری با هم شیرین است. یک گپ دوستای عزیز میفهمی، من که خورد بودم دیگه مادرم که جای میرفت باز من گریان میکردم که خیره مارم که خود ببر مهمانی میریم و باز مادر میفکنه شما در خانه بشینین، به خاطر که چادت نداشت. مادرم یک جای میرفت فقط یک نفر که خود میگرفت میگفت زیاد بیره بار و اشتکا یا خوش نداشت. صبح که می آمدیم هم نازدانه خانه ما گریان میکرد که مرا هم کتتان ببرین. باز یادم آمد دم وقتای طفلی که نمت ما هم یک وقت بودیم گریان میکردیم، باز به زور خود ما را یک جای میبرد. اگر گریان نمیکردیم هیچ وقت نمیبرد ما را. دیگه بعد از اون مادر مجبور شد گفت که مثلا یام گریان میکنه بیا که میریم همگی. دیگه همگی آمدیم بریم دیگه که چی گپاست اونجا است. دیگه جناب صاحبم چشته قرار لکوزای میخوره دوستای عزیز. سعی که حداقل یک موترای هرات و
مزار شریف رفتم. خب زلکوزه لذت ببرم. زلکوزه بنوشم کمی سرد شود دلم جگرم تازه شود. دل جگرش تازه شود. میگه در فکر موترهای هرات رفته بودم. یا مناموت یک شکل داره، اینمی متروی پاکستان مثل که هرات میری قندار میری اموت یک بسای کلان است یا مناموت یک چیز است. خوب با لکوزای میخوره دوستای با شما هم بخورم. از من دستکال از دوستای عزیز دیگه نمیشه که حالا از دستکال بکشم بانش. خوب همتون عزیز تا آخر ولاگ با ما باشین که اونجا میرسیم. بعد از این چی گپا میشه باز کجا میریم جای نبینیم همراه ما باشین. دوستا دیگه اینا خوشبختانه رسیدیم. واقعا که زیاد گرمی هم بود گرچه از ما دور هم است. خب بازم دیگه امو زحمت و تکلیف میارزید که انسان بکشه. واقعا دیگه بسیار دختر خوش اخلاق، دختر با نزاکت. ببینید دوستای عزیز که به ما چی تیار کرده. قابلی پلو دیگه خوش دارین نه؟ همه که خوش داره قابلی پلو. و جناب صاحب دیگه این یک زوز خلاص که ویدیو رو که ما شروع کنم نان بخورم دیگه یک چند دقیقه ما ایره دیگه تال میتم که طرفش ببینه دل پلو چقدر اموت خوبش معلوم میکنه. من مطمئن هستم که مزهش هم خوب است. تو همین مشقا بابت به خود بگیرم ببینم که مزهش چطور است دوستای عزیز. سلام جای شما خالی. خب ببینم که از رنگ خوب بسیار خوشمزه معلوم میکنه که مزهش چطور است. قسمه که رنگش هم میبینید دوستای عزیز مزهش همچنان هم تو خوب مزه‌دار است و جای شما خالی. دیگه از این بیشتر زیاد گپ نمیزنم که نان سرد میشه. همگی منتظر است. از او خاطر این بود ولاگ امروزی که من به شما تقدیم کردم. خدا کنه خوش شما آمده باشه و دوستای عزیز حمایت کنین، چینل ما سابسکرایب کنین تا ولاگ بعدی هر جایی که هستین خوش خندان باشین. الله یا نگهدارتون.